چند به چند بود خودتون دیدی ادیتور چند به چند بود بنویس. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن. سلام حالتون چطوره؟ صبح هم هستم. خوش اومدید به چنل خودتون. امروز اومدیم با بریم سرورهای کال آف دیوتی. اولین روز من تو سرورهای کال آف دیوتیه و اولین تجربه من از این بازی آنلاینش. منظورم مرحلهشو قبلا تو چنلم گذاشتم، میتونید برید ببینید و این اولین باره که میخوام برم آنلاینشو بازی کنم با انمی و آدم‌های واقعی که نشستن، میخوایم با هم بازی کنیم و لذتشو ببریم. ویدیو رو از دست ندید. بدون معطلی لیتس گو. خب بچه اومدیم توی یکی از سرورها و از سرم نمیدونم با چیکار کنم، اصلا بلد نیستم، تا حالا آنلاینشو بازی نکردم. خب بزن اصله ستاس کنم این حضرت عباس. خب ما دوزیم مثل اینکه چه دونه لیز میخورن این کیو باید بزنیم. از من بتر نیستش میکنم که این بازی هستم. چه نمیدونم کجون پشت دیوار زدتم. یه دقیقه از این بازی میکنم چی میگه. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن. بابا من داشتم آقا دیگه اینجوری نمیشه. ببینیم الان کیو باید بزنیم. نمون کجا زد یا حضرت عباس. این خیلی قوی هم موشک چه یه ذره دقیقا زدم فکر کنم از پوش زدتم. جاوه چی اینجا؟ باختیم. بازی تمام شد و ما حتی یک کیل هم حتی نگرفتیم. خب بچه من یه سیمر زدم ببینم تفنگ خوب از با بیاریم و این تفنگا خودم کاستومش کردم، دوستش کردم، دارم حرف میزدم. اصلاشون انصافا همشون خوب. من تازه فهمیدم چرا اصلا نمون حال کنم. این دفعه دیگه میزنه. چیکر خیلی صورت بزنی میزنه. من الان هیچ نمیدونم پولیس هم به روز کانتری به میگه ترور نکنیم. یه لحظه بایستی ببینم آقا اینا چی هن؟ این ترور زدمش و مرد. اولی خب بریم آقا فهمیدم شد. نفهمیدم کجا کنم بچه من میرم کم کنم. همین میشه میچپیم
زدمش. کجا میزنم؟ یکی دیگه. همین که میزنم در جا میزننم. فکر کنم یک کم لگم. اینجا میشینم سعی میکنم. زدمش بچه ها، زدمش. چه احساس من فقط من ضعیفم بینیم. پنج تا. فقط مشکل اینجاست میزدم سری میمیرم. الان زده پشت که میخواستم بیزنم. چه یه استه دیگه چند به چند بود. خودتو دیگی ادیتور چند به چند بود بنویس. یکی 47 باشه. بازیم هم داره بهتر میشه. بریم ممکن یارمه. عجیب بودم. این الان چیه؟ یار؟ نه یار نیست. چیتر پدست سگ. من دیدید زدمش. بردیم بچه. خب بچه هم این از این ویدیو. مرسی که تا اینجا این ویدیو رو دیدی. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیوی بعد میبینم تو.